امروز اومدم تا براتون یه غذای خیلی فوری و مقوی درست کنم که سرشار از کلسیومه و خیلی هم فوری آماده میشه. این غذای خوشمزه اسمش کالاجوش یا کالجوشه. برای وقتی که وقت غذا درست کردن نداریم این غذا یه گزینه عالیه. پس تا آخر با من همراه باشین. مواد لازمش: 1 عدد پیاز متوسط ریز خورد شده، نعنا 2 قاشق غذاخوری، کشک که من اینجا از کشک پاستوریزه استفاده کردم. شما میتونید از کشکای محلی استفاده کنین. اگه از کشکای محلی استفاده کردین یا کشکتون خشک بود، میتونید کشکتون رو با 2 لیوان آب گرم یه مدت کوتاهی بخیسونید. بعد از اینکه خیس شد بسابین و استفاده کنین. گردو نصف پیمانه، زردچوبه 1 قاشق غذاخوری، نمک که بستگی به شوری کشکتون داره. من اینجا چون از کشک پاستوریزه استفاده کردم نصف قاشق غذاخوری، فلفل سیاه 1/4 قاشق چایخوری و آب بستگی به میزان غلظت کشکتون داره. برای شروع اینجا توی قابلمه یا تاوتون یه مقدار روغن بریزین و بعد پیازمون رو بهش اضافه میکنیم و میذاریم آروم طلایی بشه. خب تا زمانی که پیازمون داره اونجا تفت میخوره، اینجا میان میزان کشکی رو که داریم داخل یه ظرف میریزیم. میزان کشکمون هم 250 گرم، از 200 تا 250 گرمه. آب رو به میزانی اضافه میکنیم که کشکمون یکم از هم دیگه باز بشه و یه مایع نسبتاً غلیظ داشته باشیم. همینطور که گفتم میتونید از کشکای محلی استفاده کنید که میتونید با آب یکم خیسشون بدین و بعد از یه چند ساعت بسابید. من یکم دیگه آب میریزم. این میزان موادی که گفتم برای 2 نفر کافیه. موادتون رو هم بزنید تا یه دست بشه. همینجور که میبینید مایه ما باید به این حالت باشه. الان کشکمون آماده است. میریم تا پیازمون رو کامل تفت بدیم. برای تفت دادن پیازتون حرارت رو کم کنید و بذارین همزمان که پیاز سرخ میشه کاملا هم نرم و پخته بشه، چون این غذا مدت زمان زیادی نیاز به پختن نداره. اینجا میذاریم پیازمون تا با حرارت کم شیشه‌ای بشه، هم نرم بشه و هم طلایی. خب یکم که پیازمون تفت خورد و سبک شد، اینجا میایم ادویه ها همراه نمک رو بهش اضافه میکنیم و میذاریم تا طلایی بشن و ادویه هامون هم تفت بخورن. حتما حواستون به میزان نمکی که اضافه میکنین باشه، چون اگه از کشک محلی استفاده میکنین حتما کشکای محلی از کشک پاستوریزه شورتر هستن. حتما لازم نیست که تو این غذا پیازتون برشته و خشک بشه، همینقدر که طلایی بشه کافیه. اینجا میایم گردومون رو اضافه میکنیم. حدود 2 دقیقه گردومون رو با پیازمون تفت میدیم. بعد از اینکه گردومون هم همراه با پیاز تفت خورد، اینجا نعنامون رو اضافه میکنیم. نعنا زیاد نیاز به تفت دادن نداره. اگه زیاد تفتش بدیم غذاتون تلخ میشه. همین که یه تفت کوتاه بخوره کافیه. الان موقع اضافه کردن کشکمونه. کشکمون رو به غذامون اضافه میکنیم.
این غذا اصلا نباید جوش بخوره. همین که گرم بشه و از کناره ها شروع به جوشیدن کنه غذاتون آماده است. همینجور که گفتم این غذا خیلی زود و فوری آماده میشه. الان صبر میکنیم تا غذامون فقط گرم بشه ولی به هیچ وجه نجوشه. یه فوت کوزه‌گری این غذا اینه که شما یه تیکه نون میندازین داخل غذاتون. این نون باعث میشه که کشکتون به هیچ وجه بریده نشه. الان صبر میکنیم تا غذامون گرم بشه و از کناره ها شروع به جوشیدن کنه. اون موقع است که این غذای خوشمزه‌مون آماده است. حتما موقعی که میخواین بذارین غذاتون آماده بشه حرارت زیرش رو کم کنید، چون اگه حرارت زیاد باشه خیلی زود از اطراف شروع به جوشیدن میکنه. خب همینجور که میبینید غذای من از اطراف شروع به جوشیدن کرد. یعنی این غذای خوشمزه آماده است. حرارت رو خاموش کنین. اینم کالجوش خوشمزه‌مون که آماده شد. بعضی از هموطنای عزیزمون تو شهرهای مختلف از گوشت قلقلی یا بادمجونی سرخ شده هم داخل این غذا استفاده میکنن. کنار این غذا میتونید از پیاز استفاده کنید. امیدوارم که این غذای خوشمزه و فوری رو درست کنید و از خوردنش لذت ببرین. با معرفی ما به دوستانتون ما رو یاری کنید تا با هم بهترین ها رو تجربه کنیم. این غذا به صورت تلیت استفاده میشه که میتونید از نون سنگک یا نون محلی استفاده کنید. اینم از غذای خوشمزه و فوری امروزمون. با لایک و کامنت و سابسکرایب کانال ما رو همراهی کنین.